به نامی دوست. داو اول است این دیوانگی، بر نقد جان نشسته و مبتلا شده‌ام. همیشه اولین ها اصلند، اصل. اولین نگاه، اولین عشق، اولین بوسه، اولین وداع، اولین فراق، اولین انتظار. چه جهانی دارد این جنون، گنجیست اما رازش سر به مهر. جامدانم را بستم، تمام بودنم را با خود خواهم برد. آیینه تمام قد خانه‌ام جنونم را به قابی فریبنده کرده است. هلهله‌ای دارند هوچی‌ها، کودکان سنگم می‌زنند و قاه قاه می‌خندند. نمی‌دانند دنیا جایی نیست برای خندیدن. ای قلم، قامتت را لای انگشتانم پنهان کن، مبادا دوباره گمت کنم. بر آنم سرنوشتم را از سر بنویسم. میتوانم از مشرق عشق سر برآورم و قامت تاریک و بلند شب را بشکنم. میتوانم زیباترین لبخندها را روی لبهای کودکان کار بکارم. میتوانم جرعه‌ای وجدان به جان مدعیان و جانشینان خدا بنوشانم. میتوانم یک جام آرامش، یک پیاله خواب خوش به چشم گور خوابها بچشانم. میتوانم به تمام تفنگ‌ها بگویم به جای گلوله به گردن‌های سرفراز گل بکارند. میتوانم به زنان زیبای سرزمینم بگویم با کتاب آشتی کنند و با قلم قهر نباشند. میدانم که فرصتم اندک است و گفته ها بسیار، اما باور دارم دخترانم که سالها پس از من به دنیا می آیند خواهند توانست. شفق که به خون نشیند، خورشید در دامان مادری که بی گیسوان شبگونش گلی سرخ آویخته و پریشانی شبندود زلفش را بافته و آراسته طلوع می کند و برای ارتفاع قامتش باید سرت را بالا بگیری. و تو خواهی دید که چشمهایش به جای بارش دلها، به جای بارش بغضها، به جای بارش همه دردها میبارد و جور همه ناخوشیها را میکشد و با دستان توانمندش گهواره کودکش را هم می جنباند. سپیده سر می زند. درختان راش دیگر نه زغال می شوند و نه چوبه دار. تن تمام درختان خشک قلم می شود و تخته سیاه. و من دیگر نیستم آن روزها، نه در اینجا، نه در آنجا، نه هیچ جای دیگر. کوله ام بر دوش است. قراری دارم با نسیم تا همراهیم کند و به آغوش دوست پرگشایم، پرواز کنم. او جان من و جانان من است. از لعل لبش بوسه ای برگیرم و حلقه زلفش زنجیر این مجنون شود. اما همین روزها در حوالی همین پنجره جنونم را جیغ خواهم کشید، جار خواهم زد.
جهل مقدس و جهالت جهانم را. دیوانگی فرامرز فرزانگی است. آری دیوانگی فرامرز فرزانگی است، اما با چشم دل باید به تماشایش نشست. آخرین روز فروردین ماه سال 401، سکوت ساکت شهر پرشور شیراز زیبا.